سوالی که خیلیاتون از من میپرسید این هستش که جرمگیری بکنم یا بلیچینگ؟ فرق این دوتا با هم دیگه چیه؟ چطوری میشه این کار رو انجام داد؟ آیا برای ما صدمه زننده است موادی که در بلیچینگ استفاده میشه که اینکه میتونه برای ما خطرات احتمالی داشته باشه؟ چه زمانی باید این کار رو انجام بدیم؟ کجا این کار رو انجام بدیم؟ چه کسایی میتونن این کار رو انجام بدن؟ و قراره یک ویدیو کوتاه داشته باشیم و من سعی بکنم به بیشتر سوالاتی که معمولاً بیمارانم از من میپرسن اینجا جواب بدم. شاید سوال شما هم باشه و اینکه بتونه یک کمکی روشنگری بکنه. پس سلام به کانال مدیمایند، خیلی خوش اومدید. خیلی ممنونم که اینجایید، ما رو حمایت میکنید. یادتون نره لطفاً که ویدیو رو همین الان لایک بکنید برای اینکه اکثرتون یادتون میره در انتها این کار رو انجام بدید و اگر فکر میکنید این ویدیو میتونه به کسی کمک بکنه یادتون نره که باش به اشتراک بذارید. بیایم اول از همه جرمگیری رو با هم دیگه بررسی بکنیم. جرمگیری چیه؟ جرمگیری برای از بین بردن پلاک ها و رسوباتی که به مرور زمان روی دندون ها انباشته شدن انجام میشه. پلاک و جرم میتونه باعث مشکلات جدی مثل التهاب لثه، بوی بد دندون هاتون بشه و در طولانی مدت به دندون هاتون صدمه بزنه. جرمگیری معمولا توسط دندان پزشک انجام میشه و با ابزار خاصی انجام میشه که به مینای دندون آسیب نمیزنه. این سوال رو خیلی از من میپرسن که آیا جرمگیری باعث صدمه زدن به مینای دندون میشه یا نه؟ خیر، جرمگیری رو باید انجام بدید. این رسوبات رو با جرمگیری بر میدارید و هدفمون برای انجام دادن جرمگیری حفظ سلامت دندونهای شماست. پس جرمگیری یک کار زیبایی نیست. کسایی که فکر میکنن من دوست ندارم هیچ کار زیبایی در دندون پزشکی انجام بدم پس جرمگیری هم نمیکنم، جرمگیری نکردن بزرگترین اشتباه شماست. حداقل سالی 2 بار باید جرمگیری رو انجام بدید. حالا با جرمگیری ممکنه رنگ دندون هاتون یک کمکی روشن‌تر بشه. چرا؟ چون اگر کسی جرم زیادی داشته باشه وقتی اون جرم برطرف بشه ممکنه یک کمکی رنگ دندون ها تغییر بکنه، اما انتظار نداشته باشید که با جرمگیری دندون هاتون سفید بشن. چرا؟ چون جرمگیری برای سفید کردن دندون ها طراحی نشده. بیایم برسیم به بخش جالب، یعنی بلیچینگ. بلیچینگ برای تغییر رنگ دندونها و سفیدتر کردن اونها انجام میشه که این کار با استفاده از یک سری مواد شیمیایی خاص مثل پروکسید هیدروژن یا پروکسید کارباماید در دوزهای مشخص و با دقت خیلی بالا انجام میشه. این مواد وارد سطح دندون شما میشن و رنگدانه هایی که به مرور در سطح دندون جمع شدن رو از بین میبرن. بلیچینگ رو فقط باید در کلینیک های دندون پزشکی انجام بدید و از محصولات خانگی، یعنی بلیچینگ خانگی هم که دندون پزشکتون موادش رو بهتون میده میتونید استفاده بکنید که جلوتر بهتون توضیح میدم. بلیچینگ میتونه دندون هاتون رو چند درجه سفیدتر بکنه و کاملا ظاهرش رو تغییر بده، اما باید توجه بکنید که بلیچینگ برای همه مناسب نیست و در بعضی موارد میتونه باعث حساسیت های دندونی بشه، مخصوصا اگر به درستی انجام نشه. بلیچینگ باید هم موادش دوز کنترل شده داشته باشه، هم باید به کسی که مراجعه میکنید در این کار خبره باشه، باید بدونه از لثه چطوری محافظت بکنه برای اینکه اگر این مواد روی لثه بیان، لثه بافت بسیار حساسی داره و میتونه بهش آسیب بزنه و حتی خطرات دیگه. حالا بریم با هم راجع به انواع بلیچینگ صحبت بکنیم. اولین نوع بلیچینگ رو بهش میگن بلیچینگ در مطب دندان پزشک یا آفیس بلیچینگ یا بهش میگن بلیچینگ حرفه‌ای. تمام اینها زمانی انجام میشه که شما در مطب دندان پزشکی هستید، روی صندلی نشستید و دندان پزشک شما از یک سری موادی استفاده میکنه که غلظت تقریباً بالایی دارن. این مواد روی دندونهای شما قرار میگیره و ما لثه شما رو با یک مواد خاصی پوشش میدیم که این مواد به لثه نخوره و از یک نوری استفاده میکنیم برای اینکه این مواد رو فعال بکنیم و فرایند سفید کردن رو سریعتر بکنیم. این روش معمولاً در 1 یا 2 جلسه نتیجه خیلی خوبی میده و دندون هاتون رو روشن‌تر میکنه. یه چیزی که من همیشه به بیمارانم میگم، این نوع بلیچینگ که در مطب هست برای اینکه موادش درصد بالایی داره، من فقط 2 بار یا نهایتاً 3 بار
به بیمارام توصیهش میکنم در 1 سال. پس حواستون به این باشه که هر ماه 1 بار نمیتونید این روش رو انجام بدید. بعضی از دندانپزشکان متاسفانه شنیدم که این رو توصیه میکنن که هر ماه 1 بار بیا اینجا و ما دندونهات رو سفید میکنیم و این بسیار خطرناکه و باعث حساسیت‌های خیلی شدید دندونی میشه. حالا اگر میخواین توی خونه این بلیچینگ رو انجام بدید، بلیچینگ خانگی هم یه گزینه خوبه. توجه بکنید این اون بلیچینگی نیستا که میرید از فروشگاه مختلف موادش رو میگیرید و بعد تو خونه استفاده میکنید. نه، این مواد رو باید از دندانپزشکتون بگیرید. دندانپزشک شما اول از دهان شما یک قالبی میگیره، یک سری قالب شفاف و سیلیکونی دندانساز براتون آماده میکنه. مواد رو از دندانپزشک میگیرید، موادی که درصد پایینتری دارن، توی قالب رو پر میکنید و میتونید در خانه این قالب ها رو استفاده بکنید و موادی که درش قرار دارن این کار رو براتون انجام میدن. حالا شاید سوالتون این باشه که بلیچینگ رو توی مطب انجام بدیم یا اینکه از دندانپزشکمون کیت بلیچینگ خونگی رو درخواست بکنیم. بلیچینگ خونگی معمولاً به زمان بیشتری نیاز داره که نتیجه بهتری بگیرید یا دندونهاتون رو سفید بکنه، ولی همچنان میتونه تأثیر خوبی روی سفیدی دندونهاتون داشته باشه و یه کمکی ملایم تره. من به افرادی که دندونهای حساس تری دارن این نوع روش، یعنی بلیچینگ خانگی رو زیر نظر دندانپزشک همیشه توصیه میکنم. توی هر دو روش مراقبت بعد از بلیچینگ اهمیت خیلی زیادی داره. ما 2 هفته دایت یا رژیمی داریم که درش غذاها و نوشیدنی‌های رنگی وجود نداره، مثل قهوه، چای، نوشابه، موادی که درش فلفل قرمز وجود داره، پاپریکا وجود داره، موادی که درش گوجه فرنگی داره و هر چیزی که رنگ داره باید ازش دوری بکنید زمانی که در این پروسه هستید. نکته مهم، قبل از اینکه بلیچینگ انجام بشه دندانپزشک باید از سلامت 100% دندونهای شما مطمئن شده باشه. اگر لثه هاتون ملتهبه، اگر دندون خراب دارید، اگر در وسط کار روت کانال هستید، به هیچ عنوان نمیتونه دندون پزشک اون کار بلیچینگ رو انجام بده. پس دندون هاتون باید سلامت باشه تا بتونید این کار رو انجام بدید. پس این سوالی که از من میپرسید که بلیچینگ بکنم یا جرمگیری، سوال متاسفانه غلطیه، برای اینکه این 2 تا روش کاملا با هم دیگه متفاوتن. قبل از بلیچینگ حتما باید جرمگیری انجام بدید و حتی اگر نخواید بلیچینگ بکنید حتما باید جرمگیری رو حداقل سالی 2 بار انجام بدید، برای اینکه این 2 تا به هم هیچ ربطی ندارن. جرمگیری به دندون هاتون آسیبی نمیزنه و بایدی هست انجامش، ولی بلیچینگ اگر خواستید که یک کمکی دندون هاتون رو خوشگل تر بکنید، خوش رنگ تر بکنید، میتونید ازش استفاده بکنید. اون هم اگر دندون پزشکتون بهتون اوکی رو بده و بگه که میتونید از این روش استفاده بکنید. معمولا از 20 سال به بالا هم میتونید بلیچینگ بکنید. حالا شاید سوال خیلیاتون این باشه که من دوست ندارم بلیچینگ انجام بدم، از رنگ دندون هام راضی نیستم، از فرمش هم راضی نیستم، یا اینکه بلیچینگ انجام دادم و خیلی رنگ دندون هام عوض نشده، چه کار دیگه میتونم انجام بدم که این مشکلم برطرف بشه؟ اینجا اون جایی هستش که میرسیم به یک مبحث جدی‌تر که کار زیبایی یا استتیک دنتیستری وسط میاد. وینیر بکنم یا کامپوزیت، کدومش بهتره؟ من کدوم رو بهتون توصیه میکنم و شرایط برای هر کدوم چه چیزی هست؟ این ویدیویی که این بالا میذارم رو ببینید، برای اینکه اینجا همه چیز رو از 0 تا 100 بهتون گفتم و این 2 تا روش رو با هم دیگه مقایسه کردم.